حکایت ذوالنون مصری. چنین یاد دارم که سقابی نیل نکرد آب بر مه سالی سبیل. گروهی سوی کوه ساران شدند، به فریاد خواهان باران شدند. گرستند و از گریه جویی روان، بیابید مگر گریه آسمان. به ذوالنون خبر برد از ایشان کسی، که بر خلق رنج است و زحمت بسی. فرو ماندگان را دعایی بکن، که مقبول را رد نباشد سخن. شنیدم که ذوالنون به مدین گریخت، بسی بر نیامد که باران بریخت. خبر شد به مدین پس از روز 20، که ابر سیه دل بر ایشان گریست. سبک عزم باز آمدن کرد پیر، که پر شد به سیل بهاران قدیر. بپرسید از او عارفی در نهفت، چه حکمت در این رفتنت بود؟ گفت: شنیدم که بر مرغ و مور و ددان، شود تنگ روزی ز فعل بدان. در این کشور اندیشه کردم بسی، پریشانتر از خود ندیدم کسی. برفتم مبادا که از شر من، ببندد در خیر بر انجمن. بهی بابیتت لطف کن کان بهان، ندیدندی از خود بتر در جهان. تو آنگه شوی پیش مردم عزیز، که مرخیشتن رام نگیری به چیز. بزرگی که خود رام نه مردم شمرد، به دنیا و عقبا بزرگی ببرد. از این خاکدان بنده ای پاک شد، که در پای کمتر کسی خاک شد. الا ای که بر خاک ما بگذری، به جان عزیزان که یاد آوری. که گر خاک شد سعدی او را چه غم، که در زندگی خاک بوده است هم. به بیچارگی تن فرا خاک داد، وگر گرد عالم برآمد چو باد. بسی بر نیابید که خاکش خورد، دگر بار بادش به عالم برد. مگر تا گلستان معنی شکفت، برو هیچ بلبل چنین خوش نگفت. عجب گر بمیرد چنین بلبلی، که بر استخوانش نروید گلی.